دوستان سلام. توی این ویدیو قرار راجع به عیوب رایجی که در موتور تیو 5 وجود داره صحبت کنیم. موتور تیو 5 روی خودروهای 405 پارس، درانا، تارا، 206 و 207 در حال حاضر وجود داره. اولین عیبی که در موتور تیو 5 ممکنه به وجود بیاد روشن شدن چراغ روغن هستش. ببینید اگر شما چراغ روغن خودروتون رو دید روشن شد، اولین کاری که باید کنید سطح روغن موتور رو بررسی کنید، ممکنه کم شده باشه و فشار لازم ایجاد نشه. دومین کاری که باید کنید فیلتر روغن رو تعویض کنید. بعضا با تعویض فیلتر روغن این مشکل حل میشه. ضمن که زمان تعویض فیلتر روغن دقت کنید که به اون سوپاپی که داخل کاسه فیلتر هستش سر جاش باشه و حتی ممکنه بعضی مواقع اون سوپاپ در رفته باشه، از بین رفته باشه. این هم باعث روشن شدن چراغ روغن میشه. بعد از اون اگر این مشکل حل نشد، دقت کنید که فشنگی روغن و یا سوکت اون رو هم بررسی کنید. راجع به فشنگی روغن من یک ویدیو به صورت کامل در کانال گذاشتم، لینکش رو بالا میذارم، حتما ببینید. ضمن اینکه نگاه کنید سوکت فشنگی روغن گیر نباشه به گیر بوکس و ممکنه از جای خودش در اومده باشه، این رو هم بررسی کنید. بعضی مواقع هم فشنگی روغن دچار نشتی میشه و این نشتی روغن وارد سوکت اون میشه و باعث ایجاد خطای چراغ روغن در موتور میشه. اگر با تعویض فشنگی روغن یا بررسی اون دیدیم چراغ روغن باز هم روشن هستش، باید کارتل رو باز کنید، اویل پمپ رو تعویض کنید و کارتل رو هم شستشو بدید. ممکنه دلیل اون کثیفی یا گرفتگی توری اویل پمپ باشه. اگر باز هم دیدید چراغ روغن روشنه، ایراد در خوردگی یافتگان‌های متحرک و ثابت موتور هستش و فرار روغن از میلنگ دارید. نکته‌ای که باید دقت کنید زمانی که فیلتر روغن یا کاسه فیلتر رو هم بررسی می‌کنید، دقت کنید یه اورنگی بین پای فیلتر و بلوکه سیلندر هستش که این اورنگی ممکنه بعضی مواقع دچار مشکل بشه و نشتی روغن داشته باشید و همین دلیل باعث کم شدن روغن و افت فشار روغن باشه. این رو هم حواستون باشه. ایراد دوم سه کار کردن موتور هستش. این ایراد ممکنه از شمع‌ها، بوت‌ها، کویل خودرو و سوزن‌های انجکتور ممکنه پاشش نداشته باشن و کیپ شده باشن و همچنین سنسور دور موتور باشه. این موارد رو حتما باید در حالت سه کار کردن موتور چک کنید. یه دلیل دیگه هم آب بندی نبودن سوپاپ‌ها هستش که آب بندی نبودن سوپاپ‌ها به دلیل سوختگی یا ایراد در سوپاپ‌ها هستش که باید حتما کمپرس گیری موتور انجام بشه و اون رو با کمپرس سنج تست کنید. اما آب بندی نبودن سوپاپ‌ها ممکنه سه تا دلیل داشته باشه. بعضی مواقع من دیدم زمانی که تعمیرگاه مراجعه میکنید برای شستشوی دریچه گاز، میگن موتور روشن کن، از درون دریچه گاز اسپری انجکتور رو وارد موتور میکنن و همین باعث میشه جرم ها و کثیفی های دریچه گاز وارد مانیفولد بشه و سوپاپ ها رو از آب بندی خارج کنه. همچنین اسپری انجکتور رو چون سرد هستش و سوپاپ ها داغ هستش، ممکنه همین کار باعث آسیب به سوپاپ ها بشه. دومین دلیل آب بندی نبودن سوپاپ ها اینه که یک جسم خارجی از هواکش رد بشه، یعنی فیلتر هوا کارایی نداشته باشه، وارد محفظه مانیفولد بشه و از اون طریق وارد سوپاپ ها بشه و سوپاپ ها هم دچار خوردگی بشن. یک دلیل دیگه آب بندی نبودن سوپاپ ها تایم نبودن درست خودرو هست، موتور خودرو هست. وقتی تصمیم تایم رو تعویض میکنید، اگر به درستی تایم نشه، سوپاپ ها ممکنه برخورد داشته باشن با پیستون و اونها هم دچار کج شدگی یا از آب بندی خارج شدن بشه. دلیل دیگه سه کار کردن موتور مشکل در رینگ و پیستون هستش که خیلی کم هم پیش میاد. اگر رینگ ها لاغر شده باشن یا شکستگی ایجاد شده، روغن وارد محفظه احتراق میشه، سر شمع ها میرسه و شمع جرقه لازم رو نداره و بنابراین سه کار میکنه. این باعث میشه که این کار با کمپرس گیری تشخیص داده میشه. همچنین ممکنه بعضی مواقع ECU ایراد داشته باشه و IC کویل یا ممکنه سیستم دفیای کویل ایراد داشته باشه و باعث بشه که موتور سه کار کنه. همچنین ایراد در سیم کشی هستش که این ایراد باید حتما سیم کشی ها رو تست کنید
و مسیر سیم ها رو هم بررسی کنید. ایراد دیگه روشن نشدن خودرو بعد از تعمیر هستش. این ایراد همراه با عطسه زدن یا برگشت یا پس زدن هوا از دریچه گاز ممکنه مشاهده کنید. این ایراد به دلیل تایم نبودن درست میلسوپاپ هوا هستش. یعنی چی؟ یعنی اشتباه گرفتن تایم میلسوپاپ هوا باعث میشه که جرقه صورت نگیره. میلسوپاپ هوا 2 تا سوراخ داره که روی یکیش A زده، حرف A، و یکی دیگه هم معمولی هستش و شما باید از سوراخ معمولی تایم بگیرید. به دلیل تایم گرفتن از سوراخ A میلسوپاپ در واقع در دور دوم میفته یا باعث جابجا بستن چرخدنده میلسوپاپ هوا و دود میشه. عیب چهارم سرخ شدن مانیفولد دود هستش. این به چند دلیل صورت میگیره. یا ممکنه کاتالیست کیپ شده باشه و حرارت خارج پیدا نکنه از طریق اگزوز. دوم اینکه ممکنه بیش از حد انژکتورها پاشش داشته باشن که این باعث میشه که هیدروکربن های نسوخته وارد کاتالیست بشه و اونجا دوباره اشتعال صورت بگیره که این باعث میشه که در واقع مانیفولد دود سرخ بشه. همچنین خوردگی در میل بادامک ها هم باعث سرخ شدن مانیفولد میشه. چجوری؟ اگه بادامک ها خورده بشه، چون این بادامک ها باعث میشه که سوپاپ های هوا و دود جابجا بشن و این امریه که برای خروج دود از طریق اگزوز صورت میگیره صورت نگیره و باعث افزایش دمای موتور بشه و در پی اون به یک بار دود بخواد خارج بشه و مانیفولد قرمز بشه و داغ بشه. همچنین ایراد در تایمینگ باعث سرخ شدن مانیفولد. چجوریش؟ وقتی تایمینگ به درستی صورت نگیره، خروج دودها صورت نمیگیره و به درستی خارج نمیشه از اگزوز و این باعث میشه که موتور دماش بالا بره و بعضاً به یک بار حرارت زیادی وارد مانیفولد دود بشه و اون هم باعث قرمز شدن یا سرخ شدن کاتالیست میشه. دلیل دیگه زمان شارژ بیش از حد کوئل هستش. اگر شارژ بیش از حد کوئل صورت بگیره باعث میشه جرقه باز هم حتی هنگام خروج دود صورت بگیره و این باعث داغ شدن مانیفولد میشه. نکته که هستش در سر داغ شدن کاتالیست یا مانیفولد دود باعث میشه که کاسه فیلتر روغن در موتور تیوفای که اکثرا لاکی هستش ذوب بشه و باعث آتش سوزی بشه. که البته من راجع به آتش سوزی در خودروی با موتور تیو5 هم ویدیویی تهیه کردم و در کانال گذاشتم، لینکش هم بالا میذارم ببین. همچنین باعث ذوب شدن حتی رادیات خودرو، چون از جنس آلومینیوم هستش و نزدیک به در واقع اگزوز هستش، و ضمنی که سیم سنسور اکسیژن هم که بالای مانیفولد دود قرار داره دچار ذوب شدن بشه و به اون هم آسیب وارد بشه. خب عیب بعدی که در موتور تیو5 وجود داره نشتی آب موتور هستش. ببینید نشتی آب موتور در موتورهای تیو5 بیشتر از ناحیه هوزینگ ترموستات هستش، چون اولا در اکثر مواقع هوزینگ ترموستات از جنس لاکی هستش و به دلیل داغ شدن از آب بندی خارج میشه و دچار نشتی میشه. این اولین دلیلشه. دومین دلیل اون ممکنه پولکی های موتور پولک‌های آب دچار فرسودگی بشه و نشتی از اون ایجاد بشه که شما باید اگزوز و مانیفولد رو باز کنید و از اون طریق پولک‌ها رو تعویض کنید. همچنین نشتی آب از رادیاتور داریم و قسمت لاکی بالای رادیاتور، اون قسمت واشری که بین لاکی و خود قسمت آلومینیوم رادیاتور وجود داره دچار نشتی میشه که باید اون قسمت لاکی باز بشه و اون اورنگی که رو زیر اون قرار داره تعویض بشه. یک دلیل دیگه نشتی آب نشتی از واشر سرسیلند هستش که در این صورت باید سرسیلند باز بشه و واشر سرسیلند تعویض بشه. همچنین نشتی آب از واتر پمپ هم شایع هستش که چون قسمت از واتر پمپ درون موتور هستش و در مجاورت آب هستش، این دچار زنگ زدگی میشه و شما حتما باید با ابزار مخصوص در واقع واتر پمپ موتور تیو5 اون رو در بیارید که آسیب به بلوکی موتور وارد نشه. همچنین دلیل دیگه ای که باعث نشتی آب میشه جنت‌ها و در واقع بست‌های اون هستش. به مرور زمان بست‌ها شل میشه، باید اونها رو سیو کنید. همچنین جنت‌ها ممکنه فرسوده بشه و دچار نشتی بشه که اونها هم باید تعویض کنید. یک عیب دیگه ای که موتور تیو5 داره نوسان دور موتور در حالت درجا هستش. ببینید این ممکنه به دلیل هوا کشیدن موتور باشه از اورینگ هایی که مربوط به مانیفولد
دریچه گاز، استوپ حالت ممکنه ایراد از استوپر موتور باشه، کالیبره دریچه گاز ممکنه ایراد داشته باشه، اورینگ های سوزن های انژکتور هم ممکنه خشک شده باشه و باعث نشتی بشه. همچنین در بعضی مواقع فیلر نبودن شمع ها، گپ نامناسب شمع ها باعث جرقه نامتقارن میشه و همین باعث نوسان در دور موتور میشه. ضمنی که لوله خلأ بوستر هم اگر دچار شکستگی باشه یا آب بندی نباشه و همچنین لوله های کنیستر باعث میشه که هوا وارد مانیفولد بشه و این خودش باعث نوسان دور موتور خواهد شد. عیب دیگه ای که خیلی شایع است در موتور تیفو روشن نشدن خودرو هستش. ببین اولین ایراد و شایع‌ترینش اینه که بنزین درون باک ممکنه نباشه و عقربه آمپرسنج بنزین دچار مشکل باشه، عقربه سطح سوخت دچار مشکل باشه و شما احساس کنید بنزین درون موتور هستش. من موارد زیادی از این مورد دیدم. در این مواقع شما باید به صدای پمپ بنزین و خروجی بنزین از شیلنگ بنزین دقت کنید که ببینید بنزین اصلا وارد موتور میشه یا نه. همچنین باید جرقه روی شمع رو هم بررسی کنید چون ممکنه برق به کوئل نرسه و رله دو یا سویچ اینرسی دچار مشکل باشه. یکی دیگه از ایرادها پاره شدن تصمیم تایم. اگر دیدید استارت کمجون میخوره، باتری سالمه، استارت سالمه ولی استارت کم، بدونید که قطعاً ایراد از تصمیم تایم و پاره شدن اون هستش. بعضی مواقع هم فیوزهای مربوط به سیستم سوخت‌رسانی و ECU دچار سوختگی میشه که باید اونها هم بررسی کنید و در صورت نیاز تعویض کنید. در بعضی مواقع هم تگ سویچ یا سیستم ایموبیلایزر دچار مشکل هستش و باعث روشن نشدن خودرو میشه. اگر هنگامی که سویچ رو باز میکنید علامت سویچ و کلید پشت آمپر اومد و بعد از استارت زدن خاموش نشد، این علامت به صورت ثابت موند، بدونید که ایراد از این سیستم ایموبیلایزر خودرو هستش. همچنین سوختن سنسور دور موتور یا سیمکشی مربوط به اون ممکنه باعث روشن نشدن خودرو بشه. همچنین ممکنه دندانه های فلایویل که سنسور دور موتور روی قرار داره دچار شکستی. بعضی مواقع شما دیسی سفر بعد این فلایویل در میاد، ممکنه این فلایویل از دستتون بیفته، دندونه های اون دچار شکستگی بشه که باعث روشن نشدن خودرو میشه. ضمن که گرفتگی کامل کاتالیست هم باعث که خودرو روشن نشه یا ممکنه بعضی موقع یک چند ثانیه روشن بشه و بعد هم خاموش بشه. این یعنی که کاتالیست گرفته شده. یک ایراد جالب دیگه تو خودروی 206 که پیش میاد و باعث روشن نشدن خودرو میشه، ببینید بعضی مواقع روزهای بارانی شما میبینید خودروی 206 روشن نمیشه. قسمت تلاطمگیر هواکش در قسمت پایین قرار داره و ممکنه آب از اون قسمت وارد در واقع محفظه مانیفولد بشه که آب وقتی وارد محفظه مانیفولد از طریق سوپاپ وارد محفظه احتراق میشه و شما ممکنه با چند تا استارت بزنید و روشن نشه. در این حالت حتما باید شمع کوئل رو باز کنید، شمع‌ها رو باز کنید یا چند استارت بزنید که این آب درون محفظه احتراق بیرون بیاد. قبلش البته برق کوئل ها و سوزن ها رو قطع کنید. همچنین اگر این کار رو نکنید و استارت به طور مداوم و متوالی بزنید، این آب درون محفظه احتراق ممکنه باعث فشار در محفظه احتراق و کج شدن شاتون بشه. ایراد بعدی که در موتور تیپ 5 وجود داره جوش آوردن آب رادیاتور هستش. ببینید اولین کاری که باید کنید میزان آب درون منبع امساد رو چک کنید، ببینید کم نباشه. بعد هم هواگیری صورت بگیره. اگه هوا داشته باشه این آب رادیاتور جوش میاد. ضمن اینکه بعد از اون ترموستات در بعضی مواقع جام میکنه و دما به یک بار بالا میره و باعث جوش آوردن میشه. همچنین واتر پمپ هم اگر اره‌های اون دچار فرسودگی بشه و باعث نشه که گردش آب صورت بگیره درون موتور، باعث میشه که این گردش آب صورت نگیره و رادیاتور جوش بیاره، آب داغ یکسره وارد رادیاتور بشه و خروجی نداشته بشه و همین باعث جوش آوردن رادیاتور میشه. برای تست واتر پمپ هم شما پیچ هواگیری باز کنید، خودرو رو استارت بزنید و با گاز دادن باید با فشار مناسب آب از اون پیچ هواگیری بیرون بیاد. اگر اینجوری شد بدونید که رادیاتور سالمه. در بعضی مواقع هم پوسیدگی یا سوختن واشر سرسیلند هستش که شما باید تست واشر بگیرید. اگر دیدید که صبح‌ها هم بعد استارت می‌کنه، بدونید که ممکنه واشر سرسیلند پوسیده شده باشه و آب از این طریق کم بشه و باعث میشه که خودرو جوش بیاره. ضمن که در بعضی مواقع هم دیده شد که عدم کارایی فنها از کار بیفته، رله فنها خراب باشه یا سیستم مالتیپلکس مربوط به فنها ایراد داشته باشه و فنها کار نکنه و همین باعث میشه که دما بالا بره و رادیاتور جوش. یه دلیل دیگه کیپ شدن کاتالیست هستش. کاتالیست وقتی کیپ بشه دمای موتور بالا میره و همین باعث میشه که هر چقدر گردش آب درست باشه،
فنها درست کار کنه، دما پایین نیاد و باعث جوش آوردن آب رادیاتور بشه. ضمن این که کیپ شدن رادیاتور هم در بعضا دیده شده که عدم گردش آب درون رادیاتور باعث میشه که موتور جوش بیاره، آب رادیاتور جوش بیاره، چون رادیاتور کیپ دچار جرم هستش و این گردش آب درون رادیاتور صورت نمیگیره و موتور دائما داغ میکنه. یکی ایراد دیگه که باعث جوش آوردن میشه فشنگی آب. اگر فشنگی آب ایراد داشته باشه، چه پشت آمپر ممکنه درست نشون داده نشه و باعث گمراهی شما بشه و احساس کنید موتور داغ شده. و از طرفی اگر فشنگی مربوط به ECU که دمای آب رو به ECU گزارش میده و ECU طبق اون فنها رو به کار میندازه دچار ایراد باشه، باعث میشه که ECU متوجه نشه که دمای آب بالا رفته و فنها شروع به کار نکنن. البته راجع به فشنگی آب به صورت کامل توضیح دادم و لینکش رو بالا میذارم، این ویدیو رو هم حتما ببینید. عیب بعدی شنیدن صدا از سمت تصمیم تایم هستش. ببینید شنیدن صدا از تصمیم تایم ممکنه به چند دلیل باشه. اولا جنس تصمیم تایم دچار مشکل باشه و جنس خوبی نباشه. دو، خراب شدن سیفکن شاخصدار. سه، برخورد چرخ دنده‌ها با کاور تصمیم تایم. و چهار، خرابی غلطک هرزگرد واترپمپ. در همه این موارد باید قاب تصمیم تایم باز شه و تصمیم تایم، سیفکن، غلطک و تمام اونها بررسی بشه که در واقع منشأ صدا رو پیدا کنه. عیب بعدی که در موتور تیو 5 وجود داره افزایش مصرف سوخت هستش. ببینید اولین دلیل افزایش مصرف سوخت فیلتر هوای کثیف هستش. فیلتر هوای کثیف باعث میشه هوا به درستی وارد محفظه نشه یا هوا به صورت کثیف وارد محفظه بشه و این احتراق درست صورت نگیره و گشتاور لازم تولید نشه و ECU مجبور بشه پاشی سوخت رو افزایش بده. دومین دلیل فیلتر بنزین کثیف است. وقتی فیلتر بنزین کثیف شده باشه، بنزین همراه با کثیفی و جرم وارد در واقع ریل سوخت میشه و از طریق سوزن ها شروع به پاشش میشه. زمانی که این جرم ها سوزن بالا میاد و پاشش صورت میگیره، ممکنه برخی از این جرم ها زمان بسته شدن سوزن انجکتور در زیر سوزن گیر کرده باشه و نشتی بنزین صورت میگیره که این باعث افزایش مصرف سوخت میشه. همچنین خرابی سنسور اکسیژن و عدم اندازه‌گیری نسبت استیکیومتری و مخلوط سوخت هوا در خودرو باعث میشه که ECU پاشش رو افزایش بده و باعث افزایش مصرف سوخت میشه. همچنین سنسور مپ هم میزان هوای ورودی به منیفولد رو درست اندازه‌گیری نمیکنه و اگر حالت رقیق بودن یا غلیظ بودن سوخت به درستی به ECU نرسه، باعث میشه که مصرف بالا بره. بنابراین این دو مورد هم چک کنید، ممکنه سنسورها خراب نباشه یا سوکت اونها دچار مشکل باشه، اونها هم باید بررسی کنید. ایراد بعدی عدم جرقه نامناسب توسط شمع‌هاست. اگر شمع‌ها کارایی لازم رو نداشته باشن، گپ اونها تنظیم نباشه، همچنین جنس شمع‌ها درست نباشه، اصلی نباشه، در موتور تیو 5 بسیار حساس هستش که چون بر حسب همین شمع‌ها هستش که سیستم دفیای کوئل کار میکنه، باعث میشه که مصرف سوخت بالا بره، احتراق ناقص پیش به وجود بیاد، احتراق کامل صورت نگیره و باعث میشه گشتاور لازم تولید نشه و باعث افزایش مصرف سوخت بشه، یعنی پاشی بنزین بیشتر میشه و مصرف سوخت هم بالا میره. همچنین تایم نبودن موتور هم یکی از دلایل افزایش مصرف سوخت در حد 1 یا 2 دندونه. اگر موتور تایم نباشه یا اشتباه تایم گیری شده باشه، باعث میشه مصرف بالا بره. چجوری؟ سوپاپ‌های دود و هوا دیرتر یا زودتر باز و بسته میشه، محفظه احتراق به طور کامل احتراق رو هندل نمیکنه، یا خروجی دود زودتر صورت میگیره یا ورودی هوا زودتر صورت میگیره قبل از جرقه، و یا زمانی که پاشش صورت میگیره هوای مخلوط شده وجود نداره، یعنی این مخلوط در واقع ترکیب نشده هوا و سوخت و باعث میشه که ECU متوجه بشه احتراق ناقص هستش و مصرف سوخت رو افزایش بده. این یکی از عواملیه که بسیار پنهان هستش و ممکنه در عیبیابی اون به مشکل بخورید. عیب بعدی که در موتور تیو 5 هستش ایراد کم کردن روغن موتور هستش. ببینید کم شدن روغن موتور یا نشتی داره یا روغن است. اگه نشتی داره دقت کنید که کاسه نمدها دچار نشتی میشه، سرمیلنگ یا تحمیلنگ، کاسه نمد میلسوپا خیلی پیش اومده که این دچار خشک شدن بشه و نشتی صورت بگیره. بنابراین حتما با تعویض تصمیم تایم این کاسه نمدها رو هم سعی کنید تعویض کنید. همچنین ایراد نشتی از سمت فشنگی روغن، از سمت کاسه فیلتر روغن، از سمت کارتر روغن، این موارد دیده شده و
باعث کم شدن روغن موتور میشه. ضمن که واشر درب سوپاپ که یک ایراد شایع هستش و به شدت روغن از اون محل نشی پیدا میکنه بعد از یک مدت ممکنه دچار نشی بشه و واشر درب سوپاپ رو هم باید عوض کنید. در بحث روغن سوزی هم ببینید ممکنه خرابی رینگ، پیستون، خوردگی در این موارد یا جداری سیلندر باعث میشه روغن وارد محفظه احتراق بشه و شما دچار روغن سوزی بشه موتور که خروج دود آبی از اگزوز رو شاهد خواهید بود که من راجع به دودهای خروجی از اگزوز و بررسی اونها هم ویدیویی تهیه کردم، لینکش این بالا میذارم، اون رو هم حتما ببینید. همچنین لوله های بخار روغن یا PCV که در واقع اون اورینگ اوریفیسی که وارد منیفولد میشه ممکنه یک سره بخار روغن رو وارد مانیفولد کنه و باعث روغن سوزی بشه یا تجمیع بخار روغن در مانیفولد صورت بگیره. خرابی لاستیک های ساق سوپاپ هم یکی دیگه از دلایل در واقع روغن سوزی هستش. همچنین در نهایت کیفیت پایین روغن موتور باعث میشه که روغن کم بشه. یعنی چی؟ یعنی شما اگر روغن با کیفیتی درون موتور نریزید، این ضریب در واقع مقاومت اونها در برابر دما و فشار به شدت پایین هستش و سریعتر دچار در واقع روغن سوزی میشه موتور. این هم یکی از عواملیه که ممکنه باعث کم شدن روغن موتور بشه. عیب بعدی کثیف شدن روغن موتور و جمع شدن جرم در داخل موتور هستش. ببینید این اولین دلیلش فیلتر هوای کثیف هستش. فیلتر هوای کثیف جرم همراه با هوا وارد محفظه احتراق میشه. کربن های حاصل از احتراق همراه با بخار روغن باعث میشه که روغن سریعتر کثیف بشه. دومین دلیل بخارات روغن هستش که بخارات روغن همونجوری که گفتم از محفظه احتراق وقتی بیرون میاد یا از تهویه کارتر، از کارتر به سیستم تهویه کارتر وارد روغن موتور میشه، این خودش باعث جرم روغن موتور میشه. یه دلیل دیگه هم که هستش و در همه موتورها هستش اینه که ورود گازهای حاصل از احتراق به روغن موتور هستش که این خود به خود باعث در واقع کثیف شدن یا جرم بیش از اندازه روغن موتور. میدونید که روغن موتور یکی از کارهای اون جرم زدایی از موتور هستش و اصلا سیاه شدن روغن یعنی کارکرد درست روغن موتور. اما اگر بیش از حد باشه ممکنه یکی از این دلایل باشه. و نکاتی که در این باره میخوام خدمتتون عرض کنم، فیلتر هوا و فیلتر بنزین رو همیشه تعویض کنید. فیلتر روغن رو با هر روغنی تعویض کنید. هر 5000 کیلومتر روغن موتور رو تعویض کنید. همچنین در زمانی که شما خودرو رو روشن می‌کنید بذارید خودرو گرم بشه و بعد شروع به حرکت کنید و اون هم به صورت یک نواخت از دنده یک به بالا سعی کنید موتور رو جوری حرکت بدید که روغن موتور گرم میشه و این عامل باعث میشه که کمتر دچار جرم روغن میشید. نکته دیگه که به صورت غیر مستقیم باعث جرم روغن موتور میشه ترموستات هستش. اگر دمای ترموستات رو متناسب با موتور انتخاب نکنید و ترموستات نذاره که موتور به دمای ایدئال و دمای بالای خودش برسه برای روغن موتور و برای کارکرد بهتر روغن موتور، این جرم بیشتر میشه. پس ترموستات هم متناسب با موتور خود رو تهیه کنید. خب دوستان اینم از عیوب رایج موتور تیو5. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. هر سوالی در این زمینه دارید برای من کامنت کنید. اگر هم تجربه‌ای در این زمینه دارید در قسمت کامنت ها با من و دوستان به اشتراک بذارید که ما از این تجربه استفاده کنیم. لایک ویدیو فراموش نشه و برای دوستانتون هم بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.